شب 12 و 13 دکامبر سال 2022 تخمینا بین ساعت‌های 22 و 23 در نتیجه یک صدمه نقلیاتی ایدیف نجیبولو نعمتوویچ سال تولدش 1999 سرباز قسم نظامی 0211 واقع در دهه باغستان جماعت دیوت به نام باقی رحیمزاده نویه رشت در راه به سمت دانشکده آموزگاری رشت در نزد بنای طرفخانه صبح رشت در زیر چرخ ماشین سبکرنگ تمغه اوپل استرا مانده جراحت وزنی جسمانی برداشت. نجیب‌الله را در حالت وزنین به بیمارخانه مرکزی نویه رشت واقع در شهر غرب انتقال دادند. طبیبان برای نجات جان این سرباز جوان تا آخر مبارزه بردند ولی متاسفانه نتوانستند که او را از چنگ اجل نجادیند. نجیب‌الله در بیمارستان جان داد. جنازه نجیب‌الله جوانمرگ را روز 14 دکامبر در زادگاهش در دهه قزناق جماعت نصرت‌الله مقسوم نویه رشت به خاک سپردند. مرحوم ایدیف نجیب‌الله کالج طبی نویه رشت را ختم کرده بعدی از همسر اولش جدا شدند. در دوام خدمت عسکری تازه از نو عائله‌دار شده بود. او در دعوت بهاری سال 2022 به خدمت ارتش جلب شده در قسم نظامی 0211 در دهه باغستان بعض طبیب خدمت میکرد. سبب در آن نصف شب 35 کیلومتر دور از محل خدمتش زیر چرخ ماشین ماندن این سرباز هنوز روشن باقی میماند. بنا به اطلاع دریافتی راننده ماشین اوپل استرا که سرباز را پخش کرد سوربان نامکارمند ریاست کمیته دولتی امنیت ملی در منطقه و نویه رشت است. این اداره این قضیه را رسما یگان شرح نداده است. با گذشت یک هفته یگان رسانه نیز درباره این صدمه در نویه رشت خبری نشر نکرده است. این هم معلوم نیست که آیا در رابطه با مرگ این سرباز پرونده گشوده شده است و آیا کسی به جوابگری کشیده می شود.